امام حسن مجتبی علیه السلام آمد، سر اون بزرگوار رو در دامان گرفت. روایت دارد که خون از سر مبارکش میریخت و محاسن مبارکش خونین شده بود. امام حسن همطور نگاه میکرد به صورت پدر، گریه چشمان امام حسن رو پر اشک کرد. اشک از چشم امام حسن یک قطره افتاد رو صورت امیرالمؤمنین. حضرت چشم رو باز کردن، گفتن حسنم گریه میکنی؟ گریه نکن. من در این لحظه در حضور جماعتی هستم که اینها به من سلام میکنن. کسانی در اینجا هستن در همون لحظه اول اونی که نقل شده است از حضرت، فرمود پیغمبر اینجاست، فاطمه زهرا اینجاست. بعد حضرت رو برداشتن. بعد از اینکه امام حسن علیه السلام نماز رو خوندن در مسجد، حضرت هم نشسته نماز خوندن. روایت دارد، راوی میگه که حضرت گاهی متمایل میشد به یه طرفی که بیفته، گاهی خودش رو نگه میداشت. بالاخره حضرت رو بلند کردن، به طرف منزل حرکت دادن، بردن. اصحاب شنیدن اون صدایی را که تهدمت والله ارکان الهدی قتل علی المرتضی. این صدا را همه اهل کوفه شنیدند، ریختن طرف مسجد، قوقایی به پا شد. راوی میگه مثل روز وفات پیغمبر در کوفه زجه و گریه بلند شد. اون شهر بزرگ کوفه یک پارچه مصیبت و حزن و اندوه بود. حضرت رو می آوردن. امام حسین علیه السلام آمد نزدیک. چشمان حضرت از اشک، از گریه‌ای که کرده بودن، در این روایت دارد که حلق‌های حضرت مجروح شده بود. در همین مدت کوتاه اونقدر حضرت گریه کرده بودن. امیرالمؤمنین چشمش افتاد به امام حسین، گفت حسین من گریه نکن، صبر داشته باشید، صبر کنید، اینها چیزی نیست، این حوادث میگذره. تسلی داد امام حسین رو. هم حضرت را آوردن داخل منزل، بردن در اون مصلای حضرت، اونجایی که حضرت در خانه در اونجا نماز می‌خوندن. فرمود ببرید مرو اونجا برای حضرت بستری گستردن، حضرت رو اونجا گذاشتن. اینجا دختران امیرالمؤمنین آمدن، زینب و ام کلثوم آمدن نشستن پهلوی حضرت، بنا کردن، اشک ریختن. امیرالمؤمنین اونجایی که امام حسن گریه کرد، امام حسن رو نصیحت کردن، تسلی دادن. اونجایی که امام حسین گریه میکرد، حضرت تسلی دادن، گفتن صبر کن. اما اینجا اشک دخترها رو تحمل نکردن. میگه حضرت هم شروع کرد به های های گریه کردن. یا امیرالمؤمنین، گریه زینبت رو اینجا نتوانستی تحمل کنی. اگر در روز عاشورا میدیدی چگونه زینبت اشک میریزه، نوحه سرایی میکنه، چه میکردی؟